آقای امینی، یک نامه مفصلی ایمیل شده برای شما از ایران، من دیدم. یه بخش کوچیکیشو من میخونم چون نمیشه همش خون. نوشتن از اینکه سازمان مجاهدین خلق به عنوان آلترناتیو توسط مقامات امریکا معرفی میشود، آقای امینی احساس میکنید حق شما گرفته شده است. از نظر من سازمان مجاهدین به اندازه احزاب روشنفکر دیگر مقصر است در سرنگونی شاه بزرگ، چون در سال 67 به طرفداری خمینی آمدند ولی در سال 58 متوجه شدند و کنار کشیدند و شروع به مخالفت با آخوندهای حاکم نمودند و هزاران کشته دادند، تو پرانتز 120,000 نفر. من طرفدار این سازمان نیستم، ولی از اینکه مبارزه علیه ملاهای ایران میکنند خوشحالم، ولی از نظر دیگر دلخوشی از آنها ندارم، چون بیهوده علیه شاه مبارزه کردند و ما را در چنگال آخوندها گذاشتند. به هر صورت ایشون موافق با اون سخن شما درباره جولیانی هم نیست. ببینید جناب مهری، من به داوری ها و بینش و اندیشه این نویسنده محترم کاری ندارم، چون به نظر می آید که از دو سوی دهان سخن می گوید. از یک سوی از رژیم گذشته ایران پشتیبانی می کنند و از سوی دیگر از سازمان مجاهدین. و چیزی که ایشون فراموش کردند این است که بزرگترین کجراهی که در ایران در کارزار مخالفت با رژیم گذشته ایران به راه افتاد و بزرگترین کجراهی که جامعه ایران رفت در این بود که به جای آنکه مانند مشروطه در آنچه که میخواهیم متحد بشود، در چشمانداز آینده یک خانواده سیاسی ایجاد بکند، در آنچه که نمیخواهیم متحد شد. انقلاب مشروطه ایران یکی از زیباترین برگ‌های تاریخ ایران است که مردمی بر پایه اون ارزش‌ها و کارهای فکری که گروه کوچکی از روشنفکران ایران، نخبگان ایران به ویژه تحت تأثیر ارزش‌های اروپایی انجام داده بودند، یک چشمانداز تازه‌ای رو برای آینده ایران می‌خواست. این چشمانداز پیشرفت بود، دموکراسی در حدی بود که اونها فهمیده بودند، نظام پارلمانی، نظام قانون بود، ایجاد یک ساختار قانون مدار در جامعه، محدود شدن قدرت پادشاه بود که یا حاکمان بود که بدون هیچ قانونی در زندگی مردم دخالت بکنند. و نتیجه هم انقلاب مشروطه شد که به راستی یکی از برگ‌های درخشان تاریخ ایران بود، اگرچه با ناکامی ها و گرفتاری های زیادی هم پس از اون روبرو شد، ولی به هر روی یک رویداد بسیار بسیار شگرفی در تاریخ ایران بود. و بزرگترین دستاورد مشروطه در این بود که مشروطه خواهان نه بر سر مخالفت با دولت قاجار، بلکه در چشمانداز آینده با هم همسو شدند. به همین دلیل هم گروهی از روحانیان منورالفکر، گروهی از میرزایان، شاهزادگان قاجار از درون دربار و بسیاری از بازرگانان روشنبین و روشندل و جامعه روشنفکری کوچک آن زمان و اونهایی که بر روی میتوان به اونها نام آغازگران بیداری ایرانیان نهاد یا آغازگران روشنگری ایرانیان نهاد، اینها یک پارچه شدند از جریانهای گوناگون سوسیال دموکراسی، لیبرال دموکراسی، روحانی روشنبین و یک چشمانداز تازه رو در برابر مردم ایران نهادند که در این چشمانداز تازه طبیعتاً محدود کردن قدرت پادشاه قاجار هم نهفته بود. پیامی که مشروطه به جامعه ایران میداد، چشماندازی که مشروطه در برابر جامعه ایران نهاده بود، یک نگاه به آینده بود. همین نوع نگاه رو جنبش ملی شدن صنعت نفت در مقابل خودش قرار داد. موضوع ملی شدن صنعت نفت در مخالفت با رژیم پادشاهی نبود، در دشمنی با محمد رضا شاه نبود، بلکه بر سر این بود که نفت ایران باید در دست مردم ایران باشد و با درآمد نفت ایران بتوانند آینده ایران رو بسازند. انقلاب 57 کاملا از این دو رویداد تاریخی در ایران گسست و
و به جای اینکه در برابر آینده یک اتحادی رو ایجاد بکنه، گروه های گسترده ای از جناح حتی چپترین جریان های چپ تا راستترین جریان های راست تا جریان های مذهبی به روی مسئله پایان دادن به پادشاهی محمد رضا شاه، به روی پایان دادن به دولتی که اون رو دست نشانده دولت های خارجی و به ویژه ایالات متحده آمریکا می دانستن، به روی شعار استقلال جمهوری اسلامی، آزادی استقلال جمهوری اسلامی عملا متحد شدن، که البته نه آزادی در پیش بود و نه دموکراسی و نه استقلالی، اساسا جمهوری اسلامی مورد نظر اونهایی بود که خط رو تعیین می‌کردن، ولی همه به این پیوستن، در مخالفت با هم یکی شدن. اصلا اون شعار معروف آیت الله خمینی که میگفت که امروز موضوع اساسی این است که بگوییم نه، یعنی فعلا وحدت کلمه داشته باشیم در مخالفت با شاه و سخن از این نگوییم که چه میخواهیم. این چه میخواهیم رو در واقع بغله کردن، فرو بردن بر کام مردم ایران، فروختن این اندیشه رو که در این دشمنی با نظام گذشته و به قولی امپریالیسم و استعمار و چیزهای از این دست چشمانداز یک حکومت اسلامی است. امروز هم کسانی مانند این همیهن گرامی که از این نامه های پر از داغ و درد می نویسند، گرفتاری در این است که می نویسند که سازمان مجاهدین کشته داده. البته مانند بسیاری از کارهای ما ایرانیان گزافه‌گویی هم می کنند. 120 هزار این سازمان کشته داده، که البته می دانیم که یک شماره بسیار دروغینی هست، مانند به شماره هایی که در گذشته درباره زندانیان سیاسی در ایران در دوره شاه تبلیغ می شد. 100 هزار زندانی سیاسی یا 15 هزار کشته در میدان شاره یا 2 میلیون کشته در نیشابور به دست مغولان، این هم از این شماره هایی است که هیچ محدودیت ندارد، از 20 هزار شروع می شود به 120 هزار می رسد، نامه بعدی می تواند این شماره را به 200 هزار برساند. در این دروغ پردازی ها و گزافه گویی ها هیچ محدودیتی نیست، ولی بپذیریم که بسیاری، هزاران هزار، شاید ده ها هزار از هواداران سازمان مجاهدین در این سالها کشته شدند. کشته شدن اونها هیچ نوع فضیلتی برای اونها ایجاد نمی کند. هیچ نیروی در ایران در این 35-40 سال گذشته به اندازه سپاه پاسداران در ایران فدایی کشته نداده. سپاه پاسداران بیش از هر نیروی دیگری در جنگ ایران و عراق کشته داد. آیا سپاه پاسداران امروز یکی از ابزارهای دموکراسی در ایران به شمار می آید چون فدایی کشته داده؟ ما بعد از این نوع ارزش‌های بسیار فرومایه دومی بجونیم و معیار رو چشمانداز گروه‌ها برای آینده ایران قرار دهیم، نه دشمنی اونها با جمهوری اسلامی. من میپذیرم سازمان مجاهدین تا بن استخوان دشمن جمهوری اسلامی هستند. با کدام چشمانداز؟ چشمانداز دموکراسی، دموکراسی که رئیس جمهور آن همچنان از پیش از سوی همین سازمان برگزیده شده، با این پیام که هر کس که در این اتحادی که با سازمان مجاهدین در همون یکی دو سال پس از انقلاب انجام شد کوچکترین نقدی به این سازمان میکرد اخراج میشد، افشا میشد، و هم امروز هم کارزار تبلیغاتی این سازمان در برابر کسانی چون من و دیگران بسیار بسیار تواناست. این دموکراسی است که وعده میدهند. این است که من به این هم میهن گرامی این رو سفارش میکنم که به جای صرفا دشمنی با جمهوری اسلامی چشمانداز آینده ایران رو ترسیم کنیم و بر سر چشمانداز آینده ایران با یکدیگر همسو باشیم، نه بر سر دشمنی تنها با این حکومت. ما این تاوان رو داده ایم، از این راه رفته ایم که بر سر دشمنی با یک حکومتی گرفتار جمهوری اسلامی شدیم و امروز باید این درس رو به راستی در اندیشه خودمون فرو کنیم، بپذیریم، اون رو به عنوان در واقع چشمانداز زندگی خودمون قرار دهیم که ما باید بر سر آنچه که میخواهیم با هم همسو باشیم، نه بر سر آنچه که نمیخواهیم. سازمان مجاهدین خلق یک گروه غیر دموکراتیک است، یک گروهی است که در کشتن مخالفان، در سرکوب مخالفان هیچ تفاوت بنیادی با جمهوری اسلامی نداره، و از این روز که من به هیچ روی حاضر نیستم بپذیرم که در چالش با جمهوری اسلامی سازمانی مانند، تشکیلاتی مانند سازمان مجاهدین خلق مورد پشتیبانی قرار بگیره و خانم مریم رجبی به جای
رهبر کنونی بنشینند. هیچ تفاوتی در سرنوشت مردم ایران به وجود نخواهد آمد، چه بسا وضعیت بدتر از گذشته خواهد شد. ممنونم جناب آقای امینی. حال به موضوع برنامه بپردازیم و آن این است که در ایران یه حرکاتی شروع شده بر بنیاد جنبش های هویت محور، نمایندگان به حال مناطق ترک زبان گرد هم آمدند، گویا نمایندگان کرد هم میخواهند چنین جنبشی ایجاد کنند. شما نظرتون در باب این جنبش های هویت محور چه؟ چون خودتونم هویت محور هستین ولی ایران محورتونه. نه، من هویت محور نیستم. من از هنگامی که درباره هویت ایرانی سخن میگویم، نه از این روز که این هویت رو برتر از هویت های دیگر میشناسم. من از این منظر به هویت ایرانی به طور تاریخی نگاه میکنم که در پیدایش دولت ملت مدرن ایران این هویت چه جایگاهی داشته، اصلا چگونه هویت تاریخی ایرانی، هویت بسیار کهن ایرانی چگونه در بستر دنیای مدرن صورت یک دولت ملت نو رو پیدا کرده. در این زمینه حتی گفتگوهای تلویزیونی با دوست گرامی آقای دکتر احمد اشرف داشتم که کتاب ایشان هم با همین عنوان بسیار کتاب خواندنی است برای همیهنان. ببینید، بحث هویت ایرانی یک بحث تازه‌ای نیست. سخن بر سر این است که چگونه دولت ملت مدرن ایران به وجود آمده، دولت ملتی که هنوز در حال چالش و صیقل یافتن است، پر از گرفتاری های تاریخی است به دلیل پیشینه 900 ساله 1000 ساله ایلیاتی در ایران که هنوز جنبه های از اون پایان نیافته. موضوع هویت ملی در واقع در چارچوب یک دولت ملی بیان می شود، یعنی دولتی که نماینده منافع یک ملت باشد، یک کشور باشد، مردم یک کشور باشد. بخشی از این هویت، بخشی از این منافع ملی با شرکت توده مردم در سرنوشت خود پیوند دارد. اصلا دولت ملت مدرن بدون دموکراسی مفهوم درستی نخواهد داشت. یعنی این پیدایش دولت ملی با این هویت ملی تاریخی باید در یک چارچوب دموکراتیک، در یک چارچوب شرکت شهروندان صورت واقعی به خودش بگیره. اصلا انقلاب مشروطه هم در واقع دو چشمانداز دراز مدت در برابر خودش نهاده بود، یکی پیدایش یک دولت ملی، یعنی دولتی که بر روی در برگیرنده منافع ملت است و یک دولت سراسری است، یک دولت متمرکز است، ارتش دارد، ساختار آموزشی دارد، ساختار حقوقی قضایی واحد دارد، ساختار قانونگذاری واحد دارد و همه اینهایی که مفهوم دولت ملت مدرن رو تعیین میکنه. یک پاره دیگر انقلاب مشروطه هم مشارکت مردم بود، یعنی اینکه مردم بتوانند در ساختن این دولت ملت مدرن درگیر باشند. در زمینه پیدایش دولت ملت مدرن در ایران ما تا حدود زیادی موفق بودیم، یعنی حتی دولت رضا شاه با همه انتقادهایی که به رفتار شخص رضا شاه و پیرامونیان او می شود، نماینده پیدایش یک دولت ملت مدرن برآمده از انقلاب مشروطه بود. ولی در زمینه مشارکت مردم، آزادی هایی که باید به وجود می آمد که مردم بتوانند شریک ساختن این دولت ملت جدید باشند، خب ما ناکامی های بسیار زیادی داشتیم و خودکامگی و فساد و گرفتاری های دیگر این مجال رو نداد که مردم بتوانند در ساختن این دولت ملت نو سهیم باشند و این است که از بالا این دولت ملی ساخته شد. موضوع هویت محوری در دوران جدید جدا از این است. در درون دولت های تازه‌ای که در دنیا در 200-300 سال گذشته شکل گرفتند، ما با دو جریان بسیار مهم روبرو هستیم. یکی جریان ژرف‌تر شدن ارزش‌های دموکراتیک در این کشورها، حقوق زنان، حقوق اقلیت‌ها، حقوق باورمندان به دین‌های جز دین چیره بر اون کشور و بسیار چیزهای دیگری که سرانجام در مفهوم در چارچوب اعلامیه جهانی و بشر واقعا به راستی یک به صورت یک حقیقتی
به صورت یک واقعیتی متمرکز شده و در برابر مردم جهان قرار گرفته. جریان دوم کوشش برای یافتن هویت‌های کوچک در درون این کشورهاست، در درون ساختارهای ملی است و این پدیده مثبتی نیست. این که میگویند امروز ما باید در ایران به دنبال هویت باشیم، نگاه کنید به ژرف‌های این جنبش‌ها، سخن از هویت‌های اقلیت‌های مذهبی نمی‌کنند. یک تن از این نمایندگان مجلسی که به روی موضوع هویت ترک بودنشون گرد هم آمدن، از این سخن نمیگویند که آیا بهائیان ایران حق دارند به عنوان یک گروه، به عنوان یک هویت ارزندام در جامعه بکنند. آیا یهودیان ایران دارای هویت هستند؟ کسانی که در تاریخ ایران، حضور یهودیان در تاریخ ایران خیلی پیش از حضور ترک زبانان در تاریخ ایران بوده، آیا یهودیان ایران که پیشینه بسیار کهن‌تری در تاریخ ایران دارند، اینها دارای هویتی در جامعه ایران هستند؟ به محض اینکه درباره این مسائل صحبت میکنند، باید وارد مسائل حقوق انسانی بشوند و به همین دلیل هم به این نمیپردازند. ما با انقلاب مشروطه روبرو بودیم. انقلاب مشروطه به هویت‌های ایلیاتی پایان داد، یا کوشش کرد به هویت‌های ایلیاتی پایان بدهد و یک هویت ملی که هویتی جلوتر از هویت‌های ایلیاتی است به وجود بیاورد. اون نوع هویت‌های قومی، هویت‌های ایلیاتی واپس‌تر از هویت‌های ملی هستند. در درون هویت ملی ما با ارزش‌ها روبرو هستیم. هویت‌های ارزشی یا برحال گرد هم آمدن انسان‌ها بر پایه ارزش‌ها، حقوق زنان، حقوق اقلیت‌ها، حقوق مردم برای اینکه به زبان مادری سخن بگویند، اینها حقوق است، ارزش است، هویت قومی نیست، هویت ایلیاتی نیست. اینجاست که من با این همیهنان گرفتاری دارم که دست بردن و هویت‌های کهن رو در ایران دارن زنده می‌کنن و با این هویت سازی‌ها مردم ایران رو به جان هم می‌اندازن، در حالی که زن ایرانی باید دارای یک حقوق ارزشی باشد، یعنی زن باید دارای حقوقی باشد برابر مردان در برابر قانون و از حقوق او به عنوان یک زن باید پاسداری بشود، نه به عنوان زن ترک یا زن کرد یا زن شیرازی یا زن فارس زبان، بلکه این حقوق به عنوان زن در برابر جامعه است، در برابر دولت است، در برابر حقوقی است که در اعلامیه جهان حقوق بشر نهفته است. این است که دست بردن و پافشاری بر هویت‌ها یا ارزش‌های هویتی مانند این است که ما امروز در ایالات متحده آمریکا تنها به دنبال این باشیم که سیاهان یا تیرپوستان باید دارای حقوق باشند. نه، تیرپوستان، سیاهان، مکزیکی تباران، آفریقایی تباران باید دارای همان حقوق بشری باشند که انگلوساکسون ها، سفید پوستان و دیگران هستند. حقوق برابر در مقابل قانون، این موضوعی است که مورد بحث من است و در گفتارهای خودم هم در برنامه‌های دیگر به اون اشاره کردم. سپاسگزارم. آقای امینی، یکی ایمیل رسیده از یکی از روستاهای اصفهان. بله. از آقای حمید رضا، فامیلشون رو نمیگم. میگن سرور گرامی جناب امینی، من یک آموزگار بازنشسته اهل روستای کلهرود از توابع اصفهان هستم. این روستا 300 نفر جمعیت ساکن در 4 محله دارد که مجموعه آنها را کلهرود می‌خوانند. این 4 محله 4 مسجد، 4 گورستان و خلاصه این 4 محله در تلاشند تا می‌توانند مستقل از یکدیگر باشند. خواستم از شما بپرسم آیا این هویت خواهی یا علاقمندی به اداره فدرالی است؟ معذرت میخوام، دوباره میخونم اینجا رو. میخواستم بپرسم آیا این هویت خواهی است یا علاقمندی به اداره فدرالی؟ بسیار سپاسگزارم از این همیهنی گرامی که این نامه رو فرستادن و این
نمونه بسیار برجسته از واپسماندگی این نوع هویت‌خواهی ها در ایران است. ما در اگر بخواهیم تنها با این نوع هویت‌ها به زندگی و جامعه انسانی نگاه کنیم و بگوییم که مثلا مردم اردبیل هویتشون در این است که ترک زبان هستند، خب مردم اردبیل در میانشون زمینداران و صاحبان صنایع به حال توانگر وجود دارد، آدم‌های ناتوان و فقیر در میان اونها وجود دارد، حالا ناتوان به معنای اقتصادی منظورم است. مردم اردبیل به زن و مرد تقسیم می‌شوند، نابرابری‌های جنسی و جنسیتی در میان اونهاست. چرا باید مردم اردبیل دارای یک هویت باشند و این هویت هویت ترک اونها باشه، در حالی که مردم اردبیل مانند دیگر مردم ایران به گروه‌های اجتماعی تقسیم می‌شوند، دارای منافع هستند؟ این است که در این نوع گفتگوها باید دو موضوع را از هم کاملا جدا کرد. این بخشی از حقوق شهروندان ایران و شهروندان دیگر کشورهای جهان است که برای پاسداری از زبان و فرهنگ مادری و بومی خودشون بکوشند. امروز یک کوشش جهانی در این زمینه آغاز شده، پاسداری از زبان مادری. حتی یک جنبش نیرومندی در دنیا به وجود آمده که کسانی هم در ایران و خود من هم بخشی از این کار هستم، برای ماندگاری زبانهای در حال از میان رفتن کار و کوشش می کنند و بسیار هم کار نیکی است که در این راستا انجام می شود. در این که مثلا مردم ترک زبان در هر گوشه ایران بتوانند به زبان مادری خودشون آموزش ببینند، درس بخوانند، درس دبستانی دست کم، نوشتن رو یاد بگیرند، خواندن یاد بگیرند، در این فرهنگ سرتاسری ایران که زبان رسمی اون، زبان سراسری اون زبان فارسی است، جای گفتگو نیست و این رو باید پذیرفت. ولی اگر تصور کنیم که مردم باید مثلا در همین روستایی که ایشان صحبت میکنند 300 نفر هر کدوم از اونها خودشون رو با یک هویت کوچک محلی پیوند بدهند و مثلا با هم ازدواج نکنند، با هم داد و ستد نکنند، در همون تنگنای جامعه خودشان بمانند، ما با یک ارزش بسیار کهن و پسمانده روبرو هستیم. و شما اگر نگاه کنید به این نوع تبلیغات جریان های پانترکیست و پانکردیست و ناسیونالیستی که در مناطق آذربایجان و کردستان میگذرد، تا جای جلو میروند که میگویند با یکدیگر داد و ستد نکنید، میگویند که ازدواج در میان شما نباید انجام بگیرد. یکی از زیباترین روندهای طبیعی و واقعی در جهان در واقع همین آسیمیله شدن یا با هم یک سو شدن و درآمیختن مردم در جامعه بشری است. ایرانیان مهاجر، پناهنده یا کوچنده به کشورهای دیگر که نزدیک به شاید 3 یا 4 میلیون ایرانی هستند در 20 و اندی کشور دنیا، کشور پیشرفته دنیا زندگی می کنند، با این پدیده روبرو هستند که فرزندانشون همسری جز ایرانی می گیرند و با غیر ایرانی زندگی می کنند و بسیار هم زندگی خوبی دارند و یک نوع آسیمیله شدن در این فرهنگ ها به وجود آمده. در خود کشور ما یک تبریزی با یک شیرازی ازدواج می کند، یک اصفهانی با یک سنندجی ازدواج می کند و این نوع یک سو شدن، این نوع همکاسه شدن و در هم آمیختن بخشی از زندگی جامعه بشری است و کسانی که می خواهند این ناب بودن خانواده ها و این گروه ها رو حفظ کنند، یک نوع ارزش های بسیار فرومایه رو دنبال می کنند. پاسخ من به این همیهنه گرامی این است که نه، این روشی که این هم ولایتی های شما در این روستا یا در این شهرک انجام می دهند، یک نوع نگاه واپسگرایانه به جامعه ایلیاتی است که مردم در اون تنگنای گروهی خودشان، خانوادگی خودشان به سر می بردن و حاضر نبودن که این تنگنا رو، این محدوده رو بگشایند. ما با دنیای تازه‌ای روبرو هستیم که مرز نمی‌شناسد. انسان‌ها فرا مرز و فرا ملی زندگی می‌کنند. ارزش‌های امروزی در دنیای بشری فرا قومی، فرا ملیتی، فرا مرز و فرا زبانی است و این ارزش‌ها ارزش‌های دارای اعتبار و ماندگاری است و کوشش در این که ما بخواهیم
مردم رو بر پایه این هویت‌های تاریخی در حال از بین رفتن توضیح بدهیم کاملا نادرست است. اجازه بدید یک نکته در اینجا بگم. منافع ملی کشوری ایران جدا از این بحث است. یعنی ما سرانجام باید یک منافع ملی به عنوان کشور داشته باشیم. این به این معنا نیست که ما باید یک دیواری دور ایران بکشیم یا دیواری دور گروه های درون ایران بکشیم و اجازه داخل شدن مردم رو با یکدیگر ندهیم و تصور کنیم که این با خلوص به سود جامعه بشری است. نه به سود جامعه بشری است، نه به سود مردم ایران است و عملا هم شدنی و ماندگار نخواهد بود. ممنونم آقای امینی. 5-6 دقیقه وقت داریم. یک نامه مفصل دیگری رسیده که چند سطرشو میخونم برای اینکه پاسخی بفرمایید. یک هممیهن است ترکمن از گنبد کاووس و ترکمن صحرا، نوشتند سخنم رو نمیدونم چطور و چگونه شروع کنم و دلی پر و چرکین دارم از حرف ها و توهین هایی که به اسم تاریخ و تمدن و فرهنگ اصیل ایرانی آریایی به قومیت، به اصل و ریشه، به فرهنگ پدرانم، به رسوم و سنت های مادرانم و زبان و ریشه ترکمن و ترک تبارم انجام می شود. در پایان نوشتند علاقه دارم برنامه هاتون رو از یوتیوب دنبال کنم و دنبال می کنم. تنها درخواست بنده از شما اینه که اگر نگاهتون به تاریخ قومیتی مثل ترکمن یا غیره در مقابل قومیتی دیگر هست، حتما در قضاوتتون در عملکرد قومیت‌ها طرفدارانه و مقرضانه نباشد. آقای امینی عزیز، بسیار نکته درستی رو مطرح کردید. ما با یه تاریخی سر کار داریم که تا پیش از پیدایش دولت پهلوی، تا پیش از انقلاب مشروطه و به ویژه پس تا پیش از دوره پهلوی، ساختار فرمانروایی در ایران فرمانروایی ایلیاتی بوده و بیشتر حکومت‌ها در ایران حکومت‌های ترکمان تبار بودند و این حکومت‌ها به هر روی، حالا از هر شاخه‌ای از این گروه‌هایی که از به طور کلی به عنوان ترکمان شناخته می‌شوند، ترکمان شناخته می‌شوند، درست یا نادرست این واژه کاری ندارم، و امروز یک دگرگونی در این برخوردها به وجود آمده است. آغاز مشروطه و به ویژه از دوران پهلوی، یک تصوری وجود دارد که اینها بیگانه هستند، اینها بیرون از ایران هستند، در حالی که بخش بزرگی از مردم ایران زبان مادریشون زبان ترکی، یکی از شاخه‌های زبان ترکی است. بخش بزرگی از مردم ایران اصلا زبان مادریشون زبان فارسی که من و شما و این مهری امروز سخن میگوییم یا زبان ملی و زبان رسمی ایران است نمیباشد. و این کوشش‌هایی که در این سال‌ها حالا به هر دلیل، شاید هم ناخواسته، شاید هم از روی فرومایگی رفتار انسانی در پیش گرفته شده که ناسزا به فرهنگ ها یا یک نوع فرودست خواندن این فرهنگ ها و زبان ها از اون برخواسته، باید پایان بیابد در ایران. ما با این گرفتاری روبرو هستیم. من با این هم میهن ترکمن صحرا سخت همدردم، میفهمم که ایشان چه میکشن، چون به هر روی من هم به یک کشور بزرگتری کوچیدم و با غم و رنج خارجی بودن روبرو هستم، ولی ایشان خارجی نیستند، ایشان بخشی از فرهنگ و تاریخ ایران هستند و در درازای تاریخ هم مردمی که ایشان به اون تعلق دارند بیشتر در فرمانروایی ایران بودند. این گرفتاری رو ما باید پایان بدهیم، ما باید به این نقد بکنیم و من در بررسی تاریخ ایران و علاقمندی به اینکه ما فرهنگ ایران رو حفظ کنیم، ما بتوانیم به عنوان ایرانی در دنیا جایگاه و مقامی داشته باشیم، هیچگاه بسته به این نیست که دیگر فرهنگ ها رو فرومایه کنیم. فرهنگ مردم ترکمن، فرهنگ مردم کرد، فرهنگ مردم تبریز، اردبیل، شیراز، اصفهان و دیگر بخش های ایران بخشی از تار و پود فرهنگ مشترک ماست و در هم تنیده شده به راستی، و ما چیزی به نام مثلا موسیقی اصیل ایرانی بیرون از این موسیقی های به هم پیوسته این فرهنگ ها نداریم. و من میفهمم، میپذیرم این درد و رنج ایرانی، این هم میهنی که در درازهای نامشون
به فرهنگ و تاریخ ایران مهر می‌ورزن، خودشون رو بخشی از ایران می‌شمارن. می‌پذیرم این نقد ایشان رو که بخشی از هممیهنان ما با این پافشاری بر نژاد آریایی، بر خون آریایی، خون پاک آریایی، چیزهای ببخشید مقبل و پرت و پلا و دروغینی از این دست که گویا چنین چیزی اصلا وجود داره یا اگرم وجود داشته باشه دارای ارزشی است که ما مثلا نژاد پاک آریایی داشته باشیم یا نژاد پاک سامی داشته باشیم یا نژاد پاک هر چیز دیگر رو داشته باشیم، من یکتر از اینها بیزار هستم. من خودم باور بر این ندارم که من از یک نژاد پاکی هستم. اصلا نژاد پاک رو نمیفهمم که نژاد پاک چیست، چرا نژادهای دیگر ناپاکن. دنیای امروز به ویژه با دانش دی ان ای توانسته به این موضوع پایان بدهد که اصلا مقوله نژادی یک مقوله ساخته شده سیاسی دوره چند هزار ساله گذشته است و واقعی نیست به طور کلی. و اگر تفاوت من و شما آقای مهری با موز از نظر دی ان ای فقط 7% باشه و با میمون در حدود 1% باشه، نمیدونم تفاوت میان انسانی که آریایی زاده شده با انسانی که ترک زاده شده یا سامی زاده شده چند دهم درصد خواهد بود. و من این درد و رنج این هممیهن ترکمن رو میفهمم و فکر میکنم که ما باید بیشتر به جنبه ایرانی بودن بیاندیشیم و نه این بخش هایی که در درون این فرش هزار رنگی که ایران رو میسازد وجود داره و بخشی از توانایی و زیبایی های کشور ماست که ما به چنین تنوع فرهنگی و زبانی و تاریخی در کشورمون داریم. آقای امینی عزیز خیلی ممنونم، خسته نباشید. نکاتی که برشماردید واقعا در خور بررسی است و آموختنی. ممنونم از شما. سپاسگزارم. و سپاس میگویم به هممیهنانی که به این برنامه ها توجه دارند. تشکر میکنم از آقای امیر که این برنامه رو هدایت کردند. شب و روز همگی خوش.